آخر گفتن خدایا از فتنه مسیح دجال ما را نگه بدار. این دعای هست که همه شما پیغمبر خدا تعلیم دادند که بعد هر یک نماز شما پناه طلب کنید. برادرای عزیز، شما یک خلاصه برارید. پیغمبری که اینقدر عظمتی داشت، اینقدر بزرگی داشت، از فتنه دجال پناه طلب کردند. فتنه دجال خیلی فتنه کلانی هست. حضرت حذیفه میگوید همراه اصحاب پیغمبر خدا در باب قیامت بحث داشتیم. و ناگاه رسول اکرم از پیش ما گذر کرد، گفت موضوع شما چی موضوع هست؟ گفتیم موضوع قیامت است. رسول الله گفتن لن تقوم ساعت حتی تکون قبلها 10 آیات. ای امتان من، تا 10 نشانه را شما با چشم خود نبینید قیامت آن روز وحشت بالای شما نمی آید. که آن چی بود؟ یکم طلوع آفتاب بود، از جانب مغرب به جانب مشرق حرکت میکند. دوم دعوت الارض بود که با مردم سخن میگوید، جانور است با زبان آدمی گپ میزند، ما و شما را نصیحت میکند. سوم دخان بود، دود بود که 40 روز در روی زمین ایستادگی میکند و از این دود کافرها ورم میکنند، از گوش و بینی آنها زرداب سر میکنند. چهارم این آتش بود. پیغمبر خدا گفت از شهر یمن میبراید. اگر شب در کجای باشین، روز در کجای باشین، این آتش همراه شماست. فقط بر شما باد که به طرف شام سفر کنید. پنجم چی بود؟ فروروی شهرها در جانب مشرق گفتن پیغمبر خدا سر می شود. ششم گفتن فروروی شهرها در جانب مغرب سر می شود. هفتم گفتن فروروی زمین ها در جزیره های عرب سر می شود. اینا هم نشانه های قیامت است. هشتم پیغمبر خدا گفتن دجال می براید. نهم گفتن حضرت عیسی پایان می شود. دهم گفتن یعجوج و معجوج می براید. در اطراف این 3 موضوع انشاءالله با شما صحبت میکنیم. رسول اکرم میگوید ما بین خلق آدم الى قیام ساعه امر اکبر من الدجال. از آفرینش حضرت آدم تا روز قیامت هیچ امر، هیچ فتنه بزرگتر از فتنه دجال نیست. از آفرینش آدم تا روز قیامت از فتنه دجال دیده دیگر فتنه سختر وجود ندارد. گفتم پیغمبر اینقدر فتنه کلانی هست. فرزند حضرت عمر عبدالله خدا رحمت و مغفرت چون کند گفتن انطلق عمر رضی الله تعالی عنه فی رهط من اصحاب النبی مع النبی قبل ابن سیاد. حضرت عبدالله گفتن روز پدرم فی رهطین آمده است. در این عباره حدیث پیغمبر خدا رهط گفته عربها از 3 نفر تا 7 نفر رهطین میگویند. حضرت عمر میگوید 3 نفر بود، 5 نفر بود یا 7 نفر بود، همراه خودش و همراهی پیغمبر خدا به جانب ابن سیاد رفتند. بسیار توجه کنین، ابن سیاد این کی باشد؟ حتی وجده یلعب مع غلمان. حضرت عبدالله میگوید این جوان رسول اکرم همراه حضرت عمر و چند یار خود وقتی که به نزد ابن سیاد رفتند، ابن سیاد با کودک ها بازی داشت. خود کودک بود، نابالغ بود، شاید 10 ساله بود، شاید 11 ساله بچه بود. فلم یشعر، وای حس نکرد که در پشت این ابن سیاد این بچه سیاد بود، لکن خود نام این بچه صاف نام داشت.
حس نکرد در پشتش پیغمبر خدا ایستاده است. حضرت عبدالله میگوید حتی ضرب رسول الله صلی الله علیه و سلم بیده زهره. رسول اکرم دستش میگه برداشت در پشت این ابن صیاد زد و این جوان 10 ساله به سوی پیغمبر خدا نگاه کرد. رسول الله گفت اتشهد انی رسول الله؟ ای ابن صیاد، تو گواهی میدهی این که من پیغمبر خدا هستم؟ قال ابن صیاد اشهد انک رسول الله الامیین، من گواهی میدهم این که تو پیغمبر عرب ها هستی، پیغمبر من نیستی. اتشهد انک انی رسول الله؟ ابن صیاد میگد به جانب پیغمبر گشته گفت آیا ای محمد تو گواهی میدهی که من پیغمبر هستم؟ رسول اکرم گفتند آمنت بالله و رسولی، من ایمانی بر خدا دارم و ایمانی به پیغمبرهای خدا دارم. رسول الله گفتند ابن صیاد آیا برایت یگان خبرهای از غیب می آید؟ ابن صیاد گفتند بله. گفتند خبرهای می آید، بعضی اشون حق هستند بعضی اشون ناحق هستند. رسول الله گفتند حق را با ناحق آمیخته میکنی؟ آیا حق را از ناحق جدا کرده میتونی؟ این بحث بین محمد است و بین ابن صیاد 10 ساله بچه است. و رسول اکرم برای امتحان که از غیب درک دارد یا نه به طرف ابن صیاد گفت الحال من در خاطر خود یک آیت یک سوره را میگذرانم، خبر ده کدام سوره را من میگذرانم؟ رسول اکرم در خاطر خود گذرانید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فارتقب یوم تأتی السماء بدخان مبین. این آیت را گذرانید که این سوره از دخان بود. این ابن صیاد و جانب پیغمبر نگاه کردند، گفت فکر میکنم که تو از سوره دخ چیزی خواندی. رسول اکرم گفتند تو کلمه را پر تکرار نمیکنی، این سوره دخان است، دخ نیست. گفت تو کلمه ها را ناقص میکنی، مثل کاهن و مثل ساحر. تو از کاهن و ساحر دیده گفت دیگر چیزی نیستی تو. و رسول اکرم و جانب او نگاه میکرد. عمر چی گفتند؟ ایذن لی فیه اضرب عنقه. پیغمبر خدا اجازت نمیدهی که این جوان را الحال به کارد خود گردن وی جدا کنم. رسول اکرم چی گفتند؟ یکنه فلا تسلط علیه. عمر گفتند اگر همین دجال باشد تو وی کشته نمیتونی، و این لم یکنه، اگر این دجال نباشد فلا خیر لک فی قتله، بس هیچ فایده نیست به کشتن این ساحر. حضرت قرطبی میگوید، تفسیر قرطبی خیلی تفسیر با قوتی هست، میگوید همین ابن صیاد دجال است. همین کودکی که با پیغمبر خدا بحث کردند و گفتند گواهی بده این که من پیغمبر هستم، همین گفت دجال است. دجال الحال در مکان از مکانها وجود دارد. در کجاست این خدا میداند. ابی ابن کعب میگوید که راوی این حدیث هم عبدالله ابن عمر است. میگوید روزی با پیغمبر خدا به باغ از باغهای خرما رفتیم و همین ابن صیاد، همین صاف در بالای بخمل خواب بود. میگه و رسول اکرم میگه از جانب سری وی رفته در پس یک خرمای پنهان شدند، خواستند آن چیزی که وی میگوید گوش اندازند چی میگوید تا که از حال ابن صیاد آگاه شود. لکن میگن مادر انصاف پیغمبر خدا را که دید در پسی خرما پنهان شد، فرزند خدا فریاد کرد صاف به نزد من بیا. رسول الله میگوید اگر مادرش فریاد نمیزد هر آینه ما میفهمیدیم که ابن صیاد آیا دجال است یا دجال نیست. صحابه پیغمبر خدا میگویند روز پیغمبر خدا بالای منبر برآمدند و چنان یک تصویر از آمدن دجال کردند
چنان یک خوب بیان کردن حتی که ما ترسیدیم از مسجد بیرون شویم. فکر کردیم که در بیرون مسجد دجال منتظر ماست. البته پیغمبر خدا چنان فصاحتی داشتند، یک گپ را میگوید در حدیثات تا 2 بار 3 بار تکرار میکرد تا که انسان فهم کند، بفهمد. چند روز از بین میگذشت، صحابه ها غمگین بودند. پیغمبر خدا از آنها پرسید چرا غمگین هستین؟ از چه حالت؟ گفتند پیغمبر خدا از روزی که دجال را برای ما خبر دادی، آمدن او را برای ما آگاه کردی، عملهای او را ما فهمیدیم، یک وهم بر بالای ما آمدگی هست که حتی گمان میکنیم یا این ساعت یا ساعت دیگر دجال بالای ما هجوم میکند. رسول اکرم گفتند ای اصحاب من، تا زمانی که من در بین شما هستم شما از دجال نترسید، زیرا اگر دجال این لحظه ها برآید این بدبخت، من با او مقابله میکنم و یا من شکست میدهم. لیکن رسول اکرم چی گفتند؟ این مما اخاف علیکم من بعدی من زهرت دنیا و زینتها. لکن از دجال دیده ای امتی من بر شما از این لذت دنیا میترسم. از دجال دیده من میترسم که بعد سر من این دنیا شما را فریفته میکند، شما را از راهی حق برای ناحق میبرد. برای این دنیا شده شما دین و آیین تا نمیفروشین، برای این دنیا شده شما با یک برادر مؤمن محاربه میکنین. این معجزه پیغمبر بود. وقتی رسول اکرم از دنیا گذشتن فتنه ها سر شد، جنگ ها بین مسلمان ها شروع شد، صدها هزار صحابه های پیغمبر بین مسلمان ها بین یکدیگر کشته می شدند. رسول اکرم گفتن از این من می ترسم از شما، از دجال دیده از محبت دنیا بر شما می ترسم. امروز محبت دنیا بر بسیاری بندگانش حمله خود کرد، کار خود کرد. این محبت دنیاست که امروز برادرای ما و شما در پهلوی ما و شما ایستاده نماز جمعه نمیخوانند. این محبت دنیاست که امروز معرکه های ما و شما از معرکه های مشرک و از معرکه کافر هیچ فرقی ندارد. این محبت دنیاست. غیر الدجال اخفف علیکم من الدجال الائمه المضلین. ای امتی من، از دجال دیده من گفت از دیگر دجال ها می ترسم. این کدام دجال هاست؟ پیشواهایی که مردم گمراه میکنن، از اونها می ترسم. زمانی می شود که این محرابی که جای محاربه است، محراب نامش جای حرب است، باید که عالم باید داملا با شیطان در اینجا محاربه کند، لکن همون عالم از شیطان هیچ کمی ندارد، خود شیطان شده است. خود مردم به سوی مردود و به سوی فسق و فساد میبرد. رسول الله گفتن از اینها من میترسم، از دجال دیده. دجال رسول اکرم بیان کردند ظهور میکند از بین عراق و از بین دولت شام. امروز دولت شام دولت سوریه هست، سیریه میگیم ما و شما. از بین همین دولت شام و از بین دولت عراق این دجال میبراید. رسول الله گفتند وقتی که این دجال، این فساد کننده عالم میبراید، خیلی جوانی تنومنده هست و موی سر او جنگیله هست. دعوا میکند، میگوید من خدای یک و یگانه هستم و انه اعور. پیغمبر خدا گفتند ای امتان من،
تمام شکل و خصلت‌های دجال را برای شما چنان معین و چنان خبر می‌دهم که هیچ پیغمبری مثل من بر شما خبر دادگی نیست. وقتی وی می‌براید جوان تنومند، مویهای سر جنگله و پس سر او با روایت مسلم می آید که بسته شده است، مثل بعضی از همون مویهایی که از پس سر کاکل میکنند، بسته شده است. و وی دعوا میکند خداست، وی خدا نیست. انه اعور، وی کور است، یک چشمی راستش کور است. و ان الله لیس باعور، پیغمبر میگوید حالان که خدای شما کور نیست، این کور است. مکتوب بین عینی کافر، پیغمبری خدا گفتن بین دو چشمش با حرف های کلانی که خواه با سواد باشین خواه بی سواد باشین نویسانده شده است همین مرد کافر است. بر روایت دیگر می آید که 3 حرف نویسانده شده است، کاف، ف، ر، خودش کافر می دهد، تا که شما بشناسین این همان دجال است. دنیا را فساد می کند. هر محله که داخل می شود زنهای اونها را تجاوز می کند، فرزندهای اونها را گمراه می کند و به سوی خود دعوت میکند. اونها در حال قبول میکنند. گفت پیغمبر برای چی؟ برای که در پهلوی راستش میگه جنت دارد، در پهلوی چپش میگه دوزخ دارد. مثل که شما امروز آینه نیلگون را نظر میکنین، تمام صورتها را میبینین، در پهلوی وی میگه آشکارا شما همون باغها و در این طرف عذاب آتش میبینید. کسی که ایمان نمی آرد در دوزخش می پرتاید، کسی که ایمان می آرد و در جنتش می پرتاید. پیغمبری خدا گفتند شما همان دوزخش اختیار کنید و جنت است، شما همان دوزخش اختیار کنید و جنت است، جنتش اختیار نکنید که وای دوزخ است. اگر شما بخواهید گفت امت من از این مکر و اصلا دجال گفته چی را میگویند؟ من برای شما لغت دجال فریبکار، فریبگر، مکار، شیطان را دجال میگویند. در ما و شما دجال های زیاد برآمد. مردم از راه اسلام و خدا ترسی پس گرداندند، اونها هم دجال ها بودند. حتی رسول اکرم گفتند لن تقوم ساعت حتی یبعث دجالون کذابون قریبا من 30 کلهم یزعم انه رسول الله. تا این دجال کلانی 30 دجال دیگر گفت پیغمبری خدا می براید که هر کدام او دعوا میکنند که ما پیغمبری خدا هستیم، حال آنکه اونها پیغمبر نیستند، اونها دجال هستند. دجال های زیاد ما و شما، خدا را شکر که ما و شما چندین دجال ها را زیر خاک در دوزخ سپاریدیم. باز دجال های دیگر امروز در دولت های غرب حکمرانی دارند، اینا هم دجال هستند. پیغمبری خدا گفتند دوزخش اختیار کنید و جنت است. مغیره میگوید هیچ کس مثل من از پیغمبری خدا در باب دجال بسیار سوال نمی کرد. از او پرسان کردم پیغمبری خدا میگویند دجال همراه خود یک کوه پر از غذا و نان دارد، آیا حق است؟ گفت بله حق است. وای به منزله یک کوه چی دارد؟ از غذا، از خوردنی ها دارد. هر قبیله و هر محله که ایمان میارد از این غذا بر اونها عطا میکند. مثل امروز ما و شما را یاردم ها میتن. بعضی یاردمی که خالصانه و بشردوستانه باشد میلش، لکن یاردم هایی که برای تبلیغ دین نصرانی و دین یهودی باشد او حرام برای ما و شماست. خدایا از این ما به سوی تو پناه طلب میکنیم. کوهی از غذا دارد،
ایمان میاری مرحمت گیر، ایمان نمیاری در دوزخ قتلت میکنن میپرتاید. هر جایی که ایمان میارد میگد اون سرزمین همه سبزگار میشود، تمامی میوه ها میوه میاندازند. دجال آسمان امر میکرده است ببار، میباریده است، زمین را میگفته است برویان. شاید که با این قدر سحر اکثر مردم رجوع به سوی این دجال کند. امروز بسیاری از جوانای ما و شما که از گفتن هم مانده شدیم یک فالبین باور میکند. پس دجال به این قدر بزرگی و به این قدر سحر و جادو و چهل باور نمیکند. باور میکند که این همون خداست. نعوذ بالله. وقتی میگد به پیش یک ساحل میگذرد، به پیش یک دریا همین دجال میگذرد، چی میگفته است؟ اخرج کنوزکی، ای دریا چیزی که در داخلت از دولت و سهولت و چیزهای قیمت بها داری همش بیرون بردار. همش بیرون برداشته میشده است. از پسش میگد مثل سگی که از پسی صاحبش میرود، مثل از پسی دجال همین تمام دولت و سهولت حرکت میکرده است. این سحر بین، این حالت ببین. مغیره میگوید پرسان کردم پیغمبری خدا، این با این قدر سحر کلان شما گفتید تمام دنیا را دور میزند غیر مکه و غیر مدینه، تمام درآمدگاه های مکه و مدینه از فرشته ها خداوند پاسبان میگذاشته است. این بدبخت در این دو شهر پاکیزه داخل شدن نمیتونست است، دیگر تمام جا در داخل میشده است. رسول الله حرکتش چگونه هست؟ پیغمبر گفتند چگونه که از پس یک ابر بهاری باد سخت میوزد، ابر چگونه حرکت میکند، این دجال حرکتش همچنان است. رسول الله گفتند، از رسول الله سوال کردند با این قدر فساد و با این قدر سحری که دارد حیاتش چند روز است؟ چند روز حیات داشته باشد؟ رسول الله گفتند 40 روز. همگی 40 روز در روی دنیا گفتیم باقی میماند. برادرای عزیز این افسانه نه، این حکایه نیست، این حقیقت است از پیغمبری صادق، از پیغمبری که خداوند در سوره نجم او را بیان میکند و ما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. این محمدی که در بین شماست هیچ سخن نمیگوید تا اگر من بر او کس فرمان ندهم. این پیغمبر سخنی مرا میگوید و افسانه برای شما نمیگوید. 40 روز گفت در روی زمین حیات دارد. لکن رسول الله بیان کردند یکم روزش گفت مثل سال است. یک روزی اولش گفتند مثل گویا که یک سال، چگونه ای که ما و شما 365 روز در یک سال حیات داریم مثل همین دراز میکشد. دویم روزش پیغمبری خدا گفتند مثل یک ماه است. سوم روزش گفتند مثل یک هفته است. باقی 37 روزش مثل روزهای ما و شماست. گفت همگی حساب کردم 1 سال و 2 ماه و 14 روز را تشکیل میداد است. دجال در روی این زمین 1 سال و 2 ماه و 14 روز حیات میدید است. در این 1 سال و 2 ماه و 14 روز تمام دنیا را فساد میکند. تمام دنیا را فساد میکند. وقتی میگد میآید در ریگزارهای مدینه، ریگزارهای مدینه در وقتی که میرسد، مادامی که برای دجال داخل شدن مکه و مدینه هیچ شرایطی ندارد، زیرا فرشته ها در پاسبانی این دو شهر مقدس ایستادگی هستند، میگوید مکه و مدینه 3 بار زمین جنبی سخت می شود. تمام کافرها میگد گمان میکنند که این زمان یا زمان دیگر این شهرها بالای اونها چپه می شود و اونها از این مکان چکار میکنند؟ از این مکان بیرون میبرایند.
کافر و منافق همه بیرون از مدینه و مکه می شوند و به نزد دجال آمده ایمان می آرند. مکه و مدینه خالی از منافق و از کافر می شود. در داخلش فقط مؤمن ها و مسلمان های حقانی می مانند و دیگر اینها را چکار می کند؟ خداوند جداشون می کند. امروز شما اگر مکه و مدینه سفر کنید، بعضی از حاجی هایی که نام حاجیگی را حرام کردگی هستند اونها را می بینیم که در این سرزمین های مقدس با همون عمل های منافقی و کافری خودشان با تمامی کردارهای ناخوب دست زده ایستادند، لیکن ما و شما آنها را نمیشناسیم کدامش کافر کدامش منافق است. خر عیسی گر برش به مکه، گرچه آید هنوز خر باشد. عاقلان این سخن نکو دانند، زاده خر همیشه خر باشد. البته آدم ناپاک، آدمی که به قدر حج نمیرسد، به قدر اون مکان مقدس نمیرسد، وقتی بیاید همون خر است. همون عادتهای نامعقول و منافقانش همون عادتها باقی میماند. رسول الله گفتند 3 بار تکان میخورد. این 3 بار مثل که از ایلک چگونه ای که آرد بیخته می شود و چرکی او جدا کرده می شود، این چرک ها همه به نزد دجال می آیند و به دجال ایمان می آرند. حتی رسول اکرم گفتند از همین مدینه یک جوانی گفتند نزد همین دجال می آید. پاسبان های دجال این جوان می بینند، می گویند آیا به خدای ما ایمان می آری؟ می گوید نه، من بر خدای شما ایمان نمی آرم. آنها این جوان می دارند و نزد خدای خود دجال می برند. دجال وقتی این جوان می بیند می گوید بر من ایمان می آری؟ اتؤمنو بی؟ ایمانی بر من می آری؟ می گوید نه، من بر تو ایمان نمی آرم. می گوید بر پشت بخوابانینش، عذابش دهین. وقتی عذابش می دهند از جاش می خیزانند، ایمان می آری بر من که من خدا هستم؟ این جوان می گوید نه، من ایمان نمی آرم بر تو، تو دجال هستی. وقتی این سخن دجال می شنود به جانب همون کسانی که در اطرافش جمع شدن ایمان آوردن می گوید اگر این جوان را الحال من 2 پاره کنم و باز این را 1 جا کنم، آیا شما را باوریتان به خدا بدن من زیاد می شود؟ می گویم بله زیاد می شود. جوان به پشت می خوابانند. رسول اکرم حکایت دارد و از تار سرش می گوید دجال تا پایان پا 2 پاره می کند و باز فرمان می دهد قم، خیز از جات. می گوید این 2 بریده شده 1 جا می شود، این جوان از جای خود می خیزد. این سحر بینین. دجال می پرسد اکنون بر من ایمان آوردی؟ می گوید اکنون من دانستم که تو همون دجال هستی که پیغمبری خدا خبری تو را بر ما دادگی هست. اکنون من حس کردم که همون دجالی که پیغمبری خدا برای ما حکایت کرده بود برای من معین شد که تو همون دجال هستی. امام مهدی می آید. امام مهدی کیست؟ امام مهدی برای محاربه با این دشمن خدا، با این دجالی که اینقدر بزرگی و اینقدر سحر کلان را صاحب هست که دنیا را همه را فساد دارد، محاربه میکند. امام مهدی را ام سلمه میگوید پیغمبر خدا گفتند المهدی من عترتی من ولد فاطمه، مهدی این از اولاد من است، از فرزندهای فاطمه است. این از پشت امام حسن است، از فرزندهای امام حسن به دنیا می آید. امام مهدی در مدینه منوره تولد می شود و جای وفاتش از روی حدیث حضرت علی در بیت المقدس در فلسطین، در همون مکانی که امروز مسلمان ها خیلی عذاب و شکنجه دارند اونجا دفن می شود. رسول اکرم گفتند لا تذهب الدنيا حتى يملك العرب رجل من اهل بیته.
یواطئ اسمه اسمی. دنیا به آخر نمیرسد گفت پیغمبری خدا تا اگر شخص از اولاد من در دنیا پادشاه نشود که نام او به نام من مانند است، نام پدری او نام پدری من است، نام مادری او نام مادری من است. این مهدی الحال نبرآمده است. الحال وقتی که اگر مهدی تولد شود، پیغمبر خدا گفت نظر بر او کنین، وای پدرش عبدالله نام دارد، مادرش آمینه نام دارد. یملأ الارض قسطا و عدلا کما ملئت ظلما و جورا. پیغمبر خدا گفتند وقتی مهدی می آید دنیا را چنان عدالت و انصاف فرا می گیرد چگونه ای که ظلم و جور فرا گرفته بود، همه را دور می کند، عدالت جاری می کند. المهدی منی. پیغمبر خدا حدیث های بیشمار در باب مهدی حتی به حد تواتر می رسد. المهدی منی اجل الجبهتی و اقن الانفی. پیغمبر خدا گفتند مهدی گفتند پیشانهش خیلی مثل پیشانه من پهن هست و بالای بینی امام مهدی بلند هست، گفت مثل بینی من. این امام مهدی می آید با این دجال محاربه می کند که رسول اکرم در یک حدیث دیگر می گوید لون عربی جسمه اسرائیلی فی خده ایمن خال کانه کوکب دری. مهدی را گفتند چهرهش چهره عربی هست، جسدش باشد مثل جسد اسرائیلی هست، یعنی جسدی بسیار با تنومندی دارد. در پهره روی از راستش یک خال هست که مثل ستاره باری درخشان است. گفتند نشانه امام مهدی را پیغمبرم بیان کرده. این حضرت با دجال محاربه میکند، لکن قوت امام مهدی به دجال نمیرسد. در دمشق است میگد، در همین سوریه هست. نماز بامداد میخواهد که شروع کند. این زمان میگد از جانب شرق یک روشنی را میبیند که در شانه دو فرشته دستهای عیسی گذاشته شده و پایان دمشق شده ایستاده است. رسول اکرم حکایت کردند در حالت محراب ده میخواهد که نماز اقتدا کند، میبیند که از آسمان مثل که یک عسکری که پرتافته میشود با پراشوت های خود، حضرت عیسی میگه دستهاش در شانه دو فرشته و همچنان میگه پایان به زمین میشود، برای یاردم امام مهدی میآید. حضرت میگوید وقتی که میفراید مثل که نو از حمام برآمده باشد، چهرهاش پر آب عرق است. وقتی خم می شود میگد این عرق ها می چکد، چکره چکره به زمین می غلطد. وقتی حضرت عیسی راست می شود این چکره های عرق میگد در تار سرش مثل همین ستاره ها درخشان است. امام مهدی میگه طلب میکند عیسی مرحمت نماز خلق خوانده شود، میگوید نه این نماز توست. حضرت عیسی به حیث یک امت پیغمبر میفراید، به حیث پیغمبر نه، به حیث یک امت پیغمبر مثل ما و شما امت به زمین میفراید. این نصرانی هایی که امروز میگویند عیسی را قتل کردیم، خداوند در سوره کهف و ما و شما میگوید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و ما قتلوه و ما صلبوه ولکن شبه لهم. خدا میگوید این عیسی که مردم نصرانی میگوید ما او را قتل کردیم و او را چارمیخ کردیم، به دار کشیدیم، این همان عیسی نیست. خدا میگوید بل رفعه الله الی، بلکه عیسی را من نزد خدا آوردم. خدا در سوره کهف و ما و شما خبر میدهد. این دعوای امروز اینها باطل است. وقتی که میگد حضرت عیسی
یکی از قومهای خودش یهودی بود، نامش مفسرای را بیان کردگی هستند، نامش یهودی بود، میگد مکر کرد، فریب کرد، عیسی را به یک خانه آورد با همراهی 12 نفر از قومش. در همون خانه اونها را جا کرد و رفت مردم یهود خبر داد که عیسی در فلان خانه یک جای نشستند. این حکایه قرآنی است. مرحمت رفته و یک قتل کنید. اونها میگه وقتی که برای قتل حضرت عیسی می آیند به همون خانه که حضرت عیسی در همون داخل است. و مکرو، خدا را بینین در سوره آل عمران است، و مکرو و مکر الله والله خیر الماکرین. این مکر کرد، میگد این یهودی مکر کرد، آورد عیسی را در این خانه داخل کرد. بر او کس خبر نداد بر عیسی که الحال در اطراف خانه مردم بسیار احاطه کردند و تو را نیت قتل دارند، بلکه وی را به دیگر راهها به این خانه آورد تا که در عذاب اینها گرفتارش کند. این مکر کرد. خدا میگوید مکر کرد، من هم مکر کردم، لیکن من بهترین مکر کننده هستم. خداوند میگه همون یهودی که مکر کرده آورده بود وقتی در خانه می درآید، خداوند میگوید صورت همون عیسی را در صورت همون یهودی میپرتاید و عیسی را نزد خودش میبردارد. وقتی بیرون میبراید مردم یهودی میبینند که در چهره وی صورت عیسی است، همون به قتل میرساند. شما مکر کردین. خدا میگوید من بهترین مکر کننده ها هستم. راه بد مرو که بد افتی، چاه در راه مکن که خود افتی. خداوند عیسی را برداشته به آسمان برده بود. همون زمانی که دجال میبراید برای یاردم عیسی چیکار میکند؟ برای یاردم حضرت مهدی این عیسی را پایان میکند. خلاص نماز را میخوانند و حضرت عیسی چنان معجزه داشتند که نفسش مثل همون گازهایی که آدم را در حال نابود میکند مثل همون است. میگوید نفسی او را وقتی که بعد مشام کافر میرسد همون زمان به هلاکت میرسد. حضرت عیسی وقتی بیرون از همون مسجد که در احاطه دجال است، همون دمشق میگن، همون امام مهدی را در همون صورتی که حضرت عیسی فرآمده بود اون زمان میگه در احاطه دجال بود. دجال میخواست که این مهدی را همراه قومش نابود کند. وقتی حضرت عیسی که میبراید بیرون، چشم مبارکش به هر یک کافر میرسد، نفس مبارکش به هر یک کافر که میرسد همون زمان هلاک میشود. وقتی دجال میگد این معامله را میبیند، حس میکند این عیسی است و از اونجا میگد پای گریز میکند، میگریزد میآید. حضرت عیسی میگوید با قوم این دجال محاربه میکنند و همراه امام مهدی و آن کسانی که در دایره این دجال در آمده بودند اونها را به قتل میرسانند، همه اونها را نابود میکنند و از پس این بدبخت تا دروازه لود که در شهر فلسطین است و دست حضرت عیسی بر روایت مسلم یک نیزه هست، میگد از پس همین دجال می آید و در همون نزد دروازه لود که در فلسطین واقع هست این نیزه را می پرتاید و این نیزه به بدن دجال می زند و دجال در اونجا به هلاکت می رسد. بعد این حضرت عیسی 7 سال حیات می بینند. بچه 33 ساله به آسمان رفتگی بود. 7 سال دیگر حیات می بینند. عمر حضرت 40 ساله مکمل می شود. بعد 40 سال مکملش این راوی های تاریخ می گویند که در پهلوی پیغمبر خدا در مدینه منوره دفن کرده می شود حضرت عیسی را. وقتی حضرت عیسی دجال به قتل می رساند، به نزد همون مردمی که خیلی عذابها از دست دجال کشیده بودند و ایمانی بر اون آورده بودند نزد اونها می رود
اونها را میگه دلتیی میکند، با اونها صحبتهای خوب میکند. همین زمان وقتی با صحبت اونها وابسته است که وحی میآید عیسی این مردم مسلمان را بگیر و بالای کوه تور که در فلسطین است بالای کوه تور برآ، زیرا الحال یک قوم برآمد که اون یعجوج و معجوج میگویند. هیچ کس بر این یعجوج و معجوج غالب نمی آید. بسیار قوم بدکار است. از سبزه در زمین چیزی نمی ماند. خشک، هر چیز خشک است میگد همراه خود می بردارند. حضرت عیسی این قوم میگیرد و بالای کوه تور میبراید. این یعجوج و معجوج که قصه این هم در سوره کهف است، این به قصه های حضرت اسکندر ذوالقرنین وابستگی دارد. حضرت اسکندر ذوالقرنین را که شخصیتش از کجا بودنش در یگان نص قرآنی آمدگی نیست. یعنی در قرآن از شخصیت اسکندر این ذوالقرنین چیزی خبر نه آمده است که وای از کجاست و کدام آدم است. لکن صاحب تفسیر انوار القرآن میگوید این همان اسکندر مکدانی است که دنیا را تسخیر کردند. لکن این قوم میگد اشکال برای ما آورد، زیرا اسکندر مکدانی کافر بود و شاگرد ارسطو بود، شاگرد افلاطون یا اریستاتل بود. اون کافر بود. میگویند نه این یک لقب اسکندر رومی گذشتگی بود، این لقب ذوالقرنین از همان در این شخص ماندگی است. بعضی ها میگن نه، میگن یک پادشاه مسلمانی بود لقبش به همین اسکندر ذوالقرنین آمده رسید. تفسیر کابلی میگوید مادامی که از مشرق به مغرب که این اسکندر سیر کی کردگی بود، از این خاطر وای ذوالقرنین میگویند، از این خاطر وای را ذوالقرنین میگویند. لکن بعضی مفسرها بر اینند، بر چی هستند؟ میگویند که تفسیر الاساس میگوید این اسکندر همان کروش کبیر است که در عصر 6 پیش از میلاد، الحال 2004 است، 2004 از میلاد حضرت عیسی تا این جانب، پیش از این در عصر 6 این اسکندر میگد کروش کبیر است. زیرا میگد ما یک تمثال یا یک هیکل در ایران یافتیم که 2 شاخ داشت و 2 پر داشت. این ذوالقرنین گفته شخصی را میگویند که صاحب 2 قرن، صاحب 2 شاخ است. این همان کروش کبیر است. یعنی در این مفسرها هر خیل اختلاف های زیاد آوردن، لکن شخصیتش برای شما باز خبر میدهم. در قرآن چیزی گفته نشده است. ما باید که یعنی هرچی مفسرها هم گفتند، ما با این اسکندر ایمان داریم. این قصه قرآنی است، باید که ما فقط عبرت گیریم. فقط اینش هم مفسرها هم گفتند که این از قوم حضرت ابراهیم است که با دعای حضرت ابراهیم، با این نتیجه که از غرب تا مشرق همه را سیاحت کردند و همه را گشتند، این از دعای حضرت ابراهیم بر اون نصیب شد. وقتی همین در یک موضع رسیدند که اون موضع را الحال مفسرها میگویند همین کوههای بلند کوکز است، یا بعضی ها میگویند نه بین ارمنستان و بین آذربایجان است، بعضی ها میگویند نه بین ترمیز و بین هند است. علل خصوص هر گونه مفسرها بیان کردند. این حضرت وقتی که در اونجا میرسد حضرت اسکندر، یک قوم مسلمانی میگوید یک ترجمانی دارند، میآید با حضرت ذوالقرنین صحبت میکنند که از جانب همین دره به ما یک قومی هست که آزار زیاد میدهد، چی خوب میشود که همین بین شما دیوال کنید. یعنی در 2 طرف میگد کوههای خیلی بلندی بود که این یعجوج و معجوج به اونجا برآمده نمیتونست. و بین او را من خلاص برای شما گپ میزنم، بین او را میگد حضرت اسکندر با آهنبندی چیکار میکند؟ با آهنبندی دیوالی میکند که این دیوال حتی در عصر 15 هم صاحب تفسیر انوار قرآن میگوید این یک کشفیات پیدا کرد که باب الحدید نامش گذاشتند. این در پس دریای امو دریا هست. ای خداوند داناست در کجایی که نباشد قصه قرآنی است، ما به این ایمان داریم.
و روز می شود که این یعجوج و معجوج از پس این دیوالی که حضرت اسکندر کردن اونها بیرون می شود. و همان روز وقتی که بیرون می شدند، ما قصه را تا اینجا آوردیم، یعنی تمام زمین فساد میکنن، همه را میخورن، همه را نابود میکنن. حتی رسول اکرم گفتن یک کله گوساله 100 تنگه طلا قدر پیدا میکند، هیچ چیز در اینجا نمیماند. حضرت عیسی غمگین میشود، میگوید خدایا، میگوید این قوم نابود کن تا که از عذاب اینها ما در امان بمانیم. خداوند دعای حضرت عیسی را قبول میکند و یک کرم نغف میگوید، در لفظ حدیث میآید فیرسل الله الیهم النغف فی اعناقهم، یک کرمی را که در بینی حیوانها یا از گوسفند و از شتر در ذکر کردن می شود، یک کرمی سفیدی هست و میگه خداوند روان میکند در گردن هر کدام او که میزند همون زمان وی نابود می شود. حضرت عیسی خداوند امرش میکند پایان می شود، میآید نگاه میکند که هیچ مکانی خالی از این یعجوج و معجوج نیست، همه هلاک شدند. دعا میکند زمین ها همه بو میگیرند، خدایا این قوم بدبو را از روی زمین بردار. خداوند میگوید در اینجا یک پرنده هایی که مثل گردن اشتر دارند میگد روان میکند و این جسدها را از اینجا میبردارند و در جایی که خدا خواسته باشد برده میپرتایند. و بعد این گفتن پیغمبری خدا چنان سیری و چنان پوری می شود که حتی یک دانه انگور برای یک محله کفایت میکند. رسول الله گفتن یک گاوی شیرته گفتن برای یک قشلاق کلان شیرش کفایت میکند. اینقدر سیری می شود. بعد 7 سال که حضرت عیسی زندگی میکنن، از دنیا میگذرن و یبقى شرار الناس یتحارجون فیها تحارج الحمر و علیهم تقوم الساعه. پیغمبر خدا اینجا سخن انجام دادن، گفتن بعد حضرت عیسی چنان یک قوم بدکار باقی میماند در روی زمین. یتحارجون بسیار کلمه غلیظ است که در کوچه ها چگونه که یک خر بالای خر دیگر میپرد، این انسان ها در قد کوچه همون عمل های خر انجام میدهند. در قد کوچه در نزد چشم مردم آزاد چکار میکنن؟ با یک دیگر همین معامله را میکنن. کما تحارج الحمر، مثل خرها چگونه که پیغمبر گفت بالا یک دیگر میپرند، این مرد و این زنهای بدکار اون زمان این عمل را انجام میدن. و علیهم تقوم الساعه. پیغمبر خدا گفت قیامتی که اینقدر دهشت دارد بالای همین قوم در نازل میشود. مؤمن ها قیامت نمیبینند، مسلمان ها این دهشت قیامت نمیبینند، مگر این دهشت گو خداوند همین قوم بدکار بالای اینها قیامت قائم میشود. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. فکر میکنم البته اگر چند مختصر در این بابم برای شما صحبت ها کردیم، لکن باز گشته میگم برای شما، میگویم که اینها یگان افسانه نبودند، بلکه اینها به خودشان حقیقت دارند. اینها را پیغمبر خدا برای ما و شما خبر دادند که زمان می شود که این گونه علامت ها ظاهر می شود و بعد این چی می شود؟ قیامت قائم می شود. خدا خواسته باشد موضوع قیامت را هم این جمعه آینده نه، بلکه شاید از جمعه های آیندهش در باب قیامت صحبت میکنیم که قیامت چگونه بالای بنده مؤمن است یا بنده غیر مؤمن است، چگونه می آید. انشاءالله از حالت اونها هم خدا اگر به ما و شما عمر داده باشد البته حکایت میکنیم. خداوند عاقبت همه ما و شما را به خیر بگرداند. خدای مهربان مراد و مطلب های همه ما و شما را حاصل بگرداند و خدایا از جمیع این فتنه ها و از جمیع علامت ها این بندگان مؤمنت را خدایا نگه بداری و خدایا در دل همه ما بندگان محبت خودت را، ایمانت را، اسلامت را، قرآنت را جایگیر بگردانی
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. خیر احسان هایی که نزد ما شد، خداوند این خیر احسان ها را به درگاهش مقبول و مراد و مطلوب هایی که این برادرها دارند خدای با فضل کرمی خود برآورده خیر بگردانی. آمین یا رب العالمین. اینجا یک سوالی دادن. سلام حاجی محترم، ما خواهش داریم که درباره صحابه صحبت کنید. ان شاء الله در باب صحابه صحبت میکنیم. صحابه پیغمبر چگونه حیات گذرانیدند. اول ما همین موضوع قیامت انجام دهیم. و یک برادر دیگه الحال در باب ابو حنیفه سوال کردن که همین ابو حنیفه را حکایت کنید، که بسیاری برادرهای هستند که امروز ابو حنیفه را تحقیر میکنند. خاک به دهن هم خیل برادر که وقتی ابو حنیفه را او تحقیر میکند، او چه حق داره ابو حنیفه را تحقیر میکند؟ امام مالک شاگرد